خب سلام. امروز یعنی الان میخوایم که این تتوی گوش رو انجام بدیم. اولین تتوی گوشمون هست و سومین تتوی اصولیمون قراره باشه روی پوست مصنوعی. بعد طرحمون اینطوریه که تمرینی استاد گفته که باید در ابعاد یه گوش نرمال، یه گوش واقعی که اندازه گوش انسان هر چقدره همونقدر باید تمرین کنیم. بعد اگه همونقدر تمرین کردیم آرس 9 گفت واسه لاینای تیره چیز کافیه و اینکه تو همچین طرحی اصلا نباید RL استفاده شه، چون هیچ جاش خط چیزی نیست، خط صافی وجود نداره، همش خطای پخش و سایه ماننده. به خاطر همین از سوزن RS استفاده میکنیم و واسه سایه کاریاش هم که از صورت سوزن RM. بعد هیچی دیگه، رنگامون هم آماده است. یه رنگ 30% آماده کردیم، بعد با یه رنگ خالص که من الان میخوام شروع کنم تتو رو. اول این چراغ رینگ لایت رو روشن کنم ببینم چجوری دیده میشه. اوکی الان فکر کنم نه، رنگشو بخوایم زرد کنیم زرد بهتره فکر کنم. آره آبی یا زرد؟ زرد بهتره، یکم هم کمترش کنیم. آره خوبه. خب این طرحمون اینجا باشه. بعد پنمون هم اینه، کابلیه. بعد با آرس 9 که صفرم نیست، قبلا باش تمرین کردیم، قراره الان بشینیم تمرین کنیم. بعد وازلینمون هم آماده است، اینجا گذاشتیم. دستمال کاغذی همون هم تو دستمونه. بعد واسه تمیز کردن رنگا یا روی لاینا قراره از روغن مایع استفاده کنیم، چون وازلین خیلی طول میکشه و باید خیلی استفاده کنی تا تمیزش کنه. بعد هیچی دیگه، همینجوری بریم که شروع کنیم. امیدوارم فیلم کادر توش باشه کاملا. آره توشه. بعد پدالی هم هست دیگه، این پدالی بودنش خیلی خوشم میاد. ما اول از اونطوری که استاد گفت قراره از چیز شروع کنیم، لاینای یعنی جاهای تیره شروع کنیم. اولین جای تیره‌ای که من به ذهنم میاد که باید شروع کنم همین لاینه. شما هم کامل دارید میبینید دیگه. آره همین لاینه. این لاینو ما قراره بیایم، حالا رنگمون رو پر میکنیم با رنگ 30%. 3 قطره رنگ انداختم، بعد بقیه‌شو سولوشن ریختم. رنگ و سولوشنم هم اینجاست. حالا بعد ولتاژ دستگاه هم گذاشتم رو 5.5-57. بهم گفت که رو 5.5-57 با فشار دست پایین و سرعت پایین باید این کار رو انجام بدی. ما هم گفتیم چشم. حالا یکم وازلین به مقدار خیلی کم روش میزنیم تا سوزن راحت تر بره بیاد.
بعد این استنسیلم یه روزه که اینجا مونده، الان نزدم، یه روز قبلش زده بودم و الان ما میخوایم تتوشو بزنیم. بریم که داشته باشیم. خب کامل شما دارید دیگه تصویر نه؟ یه بار دیگه چک کنم. آره شما کامل تصویر منو دارید. با فشار دست پایین و سرعت کم. من بعضا سرم میخوره به رینگ لایته، تکون میخوره. بعد به من گفتن که ما نباید چیز کنیم، پوست مصنوعی رو تکون بدیم، ولی خب من فعلا تو مرحله نیستم که نخوام تکونش بدم. از پایین بیایم به بالا اینجاشم. باز دوباره سرم خورد. حالا من هر جا که نقطه دیدم کم باشه نتونم ببینم، خب دستمو اونجایی که دیگه نمیتونم ببینم اونجا اینطوری که آوردم پایین دارم تتو رو میزنم، لاین رو لاین میرم. بعد وقتی که میخوام بردارم اینجوری نمیکشم بیرون، اینجوری یواش میارم بیرون. بعد وقتی هم میخوام ادامه بدم باز همونجوری یواش میبرم تو جلو، میبرم طرح رو اینجوری. خب اولین لاینی که تیر است و ما با آر اس کشیدیم. بعد دومین لاین این باید باشه. خب من برم لاینا رو تموم کنم، بعد از اونجایی که مونده فیلم رو ادامه میدیم. لاینا رو تموم کنیم برگردیم. خب من کارم رو با سوزان آرس تموم کردم، یعنی اون جایی که باید
با RS میزدم و با RS زدم، ولی خب یه جایی رو زدم که نباید میزدم، یعنی یه جایی رو اشتباه رفتم. مثلا اینجا یه دونه خط کوچیکه، خب بعد بقیهش سایه است، یه دونه خط کوچیکو میتونستم همون با RM بندازم، ولی خب اومدم روی استنسیل اینو اینجوری کشیدم، خب بعد یه خط هم زیرش گذاشتم که این اصلا کاملا اشتباه بود. من الان میبینم که اصلا همچین کاری نباید میکردم، چون اصلا با سایه نمیشه محوش کرد، این لاین شد رفت دیگه. فهمیدید چی میگم؟ اینو باید با همون RM در می آوردم، یه دونه اینجوری نهایت با RS اینجوری میکشیدم که اینجا هست، خب یه دونه همینو میکشیدم، اونم خیلی کم رنگ، چون رو استنسیل کشیدم و باید محوش میکردم روش اینجوری رفتم، بعد اینجوری مونده. حالا با سایه نمیشه درش آورد، اگه هم بخوام زیاد تیره کنم خیلی بد دیده میشه، مجبورم اینو جوری که میشه ادامه بدم. ولی خب الان بخوام اینو به اینجا وصلش کنم باز دوباره همون مشکل آرس هست که اصلا نباید اینجا آرس میرفتم. میفهمید چی میگم؟ اینو باید با RM در می آوردم، با RM رو باید اینجوری میگرفتم در می آوردم که با RS کشیدم اینجوری. درست لاین تیز الی نیست، ولی خب لاین دیگه فرقی نداره. بعد هیچی دیگه، بریم یکم دیگه باز دوباره سایه بزنیم ببینیم چی کارش میشه کرد. شما کامل دارید دیگه، منو نه؟ آره. خب باز دوباره از رنگ 30% استفاده میکنیم، ترانسمون رو 58، بعد نوک سوزنمون هم کم بیرونه. بعد استادم بهم گفت که وقتی میخوای چیز کنی سایه بزنی باید براش شید کنی. براش شید اسم همین چیزیه که الان میخوام انجام بدم، سایه‌ای که الان میخوام انجام بدم. اولا گفت که نقش خونیت اینجا میره بالا، میفهمی سایه رو از کجا به کجا زده. بعد اینجا رو ویپ شید زدم، یعنی اینجوری که شما میذاری پرت میکنی، پرتابی دیگه، فارسی بهش میگیم پرتابی. اینجاشو پرتابی زدم. الان باز دوباره یکم میزنم تا بیشتر به خودش بیاد. بعد از روش ویپ شید میزنیم. بچه های قضیه شد من مجبور شدم فیلمو قطع کنم دوباره بیام. خب حالا که دوباره اومدیم بریم سر اصل مطلب. من دوباره عکسو وا کنم، عکس تو کادره آره اینم تو کادر. خب ما الان داشتیم چی کار میکردیم؟ براش شیدمون رو انجام میدادیم. خب اینو اینجوری باید ادامه میدیم تا بگیره. بعد اینجا هم که گفتم دیگه، اینجا رو به اصطلاح خودمون اشتباه انجام دادم. اصلا این لاینه رو نباید میزدم، این دوتا رو، اینا ساین یا لاین که نیستم. من چرا این کار رو انجام دادم؟ حالا دیگه دفعه اولمونه، نمیخوام به خودم زیاد چیز کنم، ولی خب تا جایی که از دستم برمیاد میخوام اینو محوشون کنم. براش شید حالا
وسطاشو یکم سفید گذاشته. باز دوباره اومده از اینجا اینجوری زده. من باز دوباره برم هر وقت چیز شد نزدیکای آخرش بود باز دوباره براتون فیلم رو ادامه میدم و یک جا پستش میکنم تا ببینید. فعلا با اجازه. خب تاتوه اینجوری شد، یعنی اینجوری شد که بهتره بگم که اینجوری زدم. حالا یه جایی رو با آرس زدم که نباید میزدم، نباید روش چیز مینداختم، لاین مینداختم، ولی خب به خاطر تازه شروع کردنمه که این کار رو انجام دادم. مثلا اینجا رو نباید با آرس میزدم، اینجا رو، این لاین وسطی این دوتا رو اینجا نباید با آرس میزدم. حالا این دوتا آره، ولی خب این و اینو نباید با آرس در میوردم، اینجا رو نباید با آرس میزدم، اینجا رو نباید با آرس میزدم، اینجا باید تموم میشد آرسه. از اینجا مثلا با آرم سایه مانند میزدم. اینطوری ها پایان کار اینطوری شد. این کار هم اینجوری تموم شد، ولی خب گفتم کار سوممه، همچین بدی هم نیست، یعنی اشتباهه باید هم انجام بشه. اصلا اگه اشتباه انجام نشه خب چه کار واسه تمرین داریم، میریم یه راست تاتو آرتیست میشیم، ولی خب باید تمرین و تکرار بشه تا اشتباه ها برطرف بشه. اینه که بنده اصلا ناراحت نیستم که چرا اینطوری شد، ولی خب بدم نشده، خوبه، رضایت بخشه، ولی خب میتونست بهترم باشه که با تمرین و تکرار قراره بهتر بشه. چی دیگه خواستم یه
چیزم از نهایت کار، آخرهای کار بهتون نشون بدم. اینطوری با اجازه.